توی این ویدیو قرار یک کامپوننت ویو رو بررسی کنیم که با استفاده از پینیا، کامپوزیشن API، کامپوزبل ها و کامپوننت های پایه یک تسک جدید به لیست تودو اضافه میکنه. خب من وارد پوشه کامپوننت ها میشم توی اپ کامپوننت ها و از قبل 2 تا کامپوننت ایجاد کردیم. یکی بیس باتن که دکمه ما هست و بعدی بیس اینپوت که اینپوت ما هست. این 2 تا کامپوننت رو ایجاد کردیم. الان میخوایم بیایم کامپوننت بعدی رو ایجاد کنیم که یه دونه فرم هست. من اینجا کلیک راست میکنم و یه دونه کامپوننت ویو ایجاد میکنم به اسم todo form.view. به این صورت اینجا از اسکریپت ستاپ استفاده میکنیم که سینتکس ساده تر و تمیزتر نسبت به روش های قدیمی داره و همچنین از تایپ اسکریپت هم پشتیبانی میکنه. خب باش آشنا هستیم. اینجا میام یه دونه اسکریپت ایجاد میکنم و ستاپش رو میذارم لنگویج تایپ اسکریپت به این صورت و بعد میبندم به این صورت اسکریپت رو و میام پایین تر یه دونه تگ تمپلیت ایجاد میکنم برای CSS و HTML. خب برای شروع باید یک سری چیزها رو ایمپورت کنیم. چه چیزهایی؟ ابتدا میام ایمپورت میکنم رف رو از ویو برای ساخت متغیرهای ریاکتیو. اینجا میتونیم سیمیکالن بذاریم، میتونیم سیمیکالن نذاریم، خیلی سلیقه‌ایه. خب بعد میام چیکار میکنم؟ میام از store use to do store رو ایمپورت میکنم. اینجا یه دونه store داشتیم use to do store، به این صورت میام اینجا ایمپورتش میکنم. use to do store به این صورت و ایمپورتش میکنم از store و use to do store به این صورت. چیز دیگه ای که میخوام ایمپورت بکنم هنوز نساختمش، در واقع use validation هست که یه دونه composable هست برای اعتبار سنجی فرم. یعنی ما قبل از اینکه اطلاعات رو ارسال بکنیم یه اعتبار سنجی میکنیم که آیا برای مثال تایتل تودومون بیشتر از 3 تا کاراکتر هست یا نه. اگر نبود که همونجا مستقیم به کاربر ارور نمایش میدیم و میگیم که کاراکترمون باید بیشتر از تایتلمون باید بیشتر از 3 تا کاراکتر باشه. خب use validation اینجا ویش رو هم بزرگ می‌نویسم. این رو هنوز نساختیم ولی میخوام ایمپورتش کنم و بعدش اون رو هم ایمپورت میکنیم. در واقع این چیزهایی که ما داریم میسازیم پایه و اساس تمامی پروژه هست. یعنی ما اگر این رو یک بار خوب یاد بگیریم میتونیم این اعتبار سنجی رو برای تمامی پروژه هامون جایی که داریم از فرم ها استفاده میکنیم استفاده بکنیم. برای همین خیلی خوبه که در ابتدا یاد بگیریم تمامی این پایه و اصول رو و بعدش میتونیم از اونها توی پروژه دیگه‌مون هم استفاده بکنیم. یه دونه پوشه داریم به اسم composable و اسمش هست use validation که حالا این رو کامنت میکنم بعدش ایمپورتش میکنیم، بعدش ایجادش میکنیم و ایمپورتش میکنیم. خب بعد میخوام بیام اینجا بیس اینپوت و بیس باتن رو ایمپورت بکنم. میگم بیس اینپوت از همین پوشه بیس باتن دات ویو به این صورت و بعدش هم بیس اینپوت رو ایمپورت بکنم به این صورت. خب حالا تعریف state و store. میام یه دونه state ایجاد میکنم برای تایتل به این صورت ریاکتیو هست،
یک متغیر ریاکتیو که مقدار ورودی کاربر رو نگه میداره. اسمش رو گذاشتم تایتل. و همچنین یه دونه متغیر ایجاد میکنم برای دسترسی به استورمون. به این صورت اسمش رو میذاریم تو دو استور، یا اسمش رو میذارم استور. به این صورت از use to do store، اون استوری که ایمپورتش کردیم. و بعد برای اعتبار سنجی هم متغیر ایجاد میکنم error و validate to do. به این صورت برابر با use validation که قرار بعدا اون رو ایجاد بکنیم. خب این رو هم کامنت میکنم و بعد در آینده تکمیل میکنم. خب قدم بعد اینه که بیایم یه دونه emit تعریف بکنیم. define emit پرانتز باز و بسته و درونش من میام یه دونه ایونت تعریف میکنم. حالا این خط کد برای ما چی کار میکنه؟ تعریف emit در composition API توی ویوی 3. در ویو کامپوننت ها معمولا نباید مستقیم با والدشون صحبت کنن. برای همین ویو یک مکانیزم به اسم ایونت یا رویداد داره. یعنی فرزند فقط ایونت رو ارسال میکنه. والد تصمیم میگیره با اون ایونت چیکار کنه. حالا define emit چیه؟ در ویو 3 وقتی از اسکریپت ستاپ استفاده میکنیم، یعنی کاری که ما اینجا کردیم اسکریپت ستاپ، برای ارسال ایونت به کامپوننت والد از تابعی به اسم define emit استفاده میکنیم. این کامپوننت قرار یک ایونت به اسم added رو ارسال بکنه. پس یه دونه ایونت به اسم added رو قرار ارسال بکنه. یک تابع به اسم emit به ما میده که باهاش ایونت رو ارسال میکنیم. حالا چرا ایونت رو مشخص میکنیم؟ برای اینکه یک، کدمون خواناتر بشه، دو، ویو بتونه خطاها رو تشخیص بده، سه، در تایپ اسکریپت کمک میکنه اشتباه تایپی نداشته باشیم. مثلا اگر من اینجا بنویسم added با 2 تا دی، ویو میتونه هشدار بده چون فقط added مجازه. به این صورت اینجا بعد از اینکه تودو با موفقیت اضافه شد، یک ایونت به اسم added به کامپوننت والد ارسال میشه. این یعنی هی والد، یک تودوی جدید اضافه شد. حالا بعد توی ادامه متوجه میشیم که والد چطور این ایونت رو میگیره. خب بعد از اون ما میایم یه دونه تابع سابمیت ایجاد میکنیم. خب async هست، پرانتز باز و بسته، arrow function هست به این صورت و میایم مشخص میکنیم، میگیم که اگر validate to do title.value تا اینجا بیا ریترن بکن، در غیر این صورت await بکن store.add to do، بیا توی استورمون اون تابع رو صدا بزن، تابع add to do، و به عنوان پارامتر ورودی تایتل رو بهش میدیم .value به این صورت، و بعدش هم title.value رو برابر با خالی قرار بده. یعنی بعد از اینکه اد شد اون میاد اینپوت رو برای ما خالی میکنه و بعد یک دونه emit added رو ارسال میکنیم. validate to do اگر که valid نبود ریترن میکنه، کار خاصی نمیکنه.
در غیر این صورت میاد توی استورمون تابع اد تو دو رو صدا میزنه. میایم توی استور، اینجا توی استورمون اد تو دو این تابع رو صدا میزنه. به عنوان پارامتر ورودی یه دونه تایتل که از جنس استرینگ هست رو باید بهش پاس بدیم و بعد این تابع میاد چیکار میکنه؟ میاد یه دونه API برای ما کار میکنه و متد پست رو صدا میزنه، یه پیلود هم میفرسته. به این صورت حالا این API چی کار میکنه؟ هم سرور API تو دوز اینجا اگر گفتیم متدش برابر بود با پست، میاد بادی رو میخونه که در واقع تایتل رو دادیم به بادی رو میخونه، تایتل رو از توی بادی بر میداره و بعد اون رو اینزرت میکنه توی توی دیتابیس و بعدش در واقع اون تو دو رو ریترن میکنه. به این صورت پس این از ساختار این تابع ما. پس این تابع زمانی که ما روی دکمه کلیک میکنیم تابع فراخونی میشه. ابتدا میاد چک میکنه که به صورت کلی آیا این اطلاعاتی که داریم ارسال میکنیم اعتبار داره یا نه. اول ورودی رو اعتبار سنجی میکنیم، اگر معتبر نبود ادامه نمیدیم، اینجا ریترن میکنیم. اگر که معتبر بود تودی جدید رو به استور اضافه میکنیم و بعدش هم اینپوت رو خالی میکنیم و بعد این ایونت رو به والد ارسال میکنیم. خب این خط کد رو هم من فعلا کامنت میکنم چون هنوز ولیدیشن رو کامل نکردیم. در انتهای این ویدیو میایم ولیدیشن رو هم کامل میکنیم. خیلی مبحث مهم و جالبیه. خب حالا میام توی تمپلیت. ما الان اینجا میخوایم یه دونه فرم برای خودمون ایجاد بکنیم. میام یه دونه فرم ایجاد میکنم و سابمیتش رو پریونت برابر قرار میدم با سابمیت، برابر قرار میدم با این تابع. زمانی که روی این دکمه کلیک شد این تابع فراخونده میشه. به این صورت حالا اینجا میام یه کلاس هم تعریف میکنم که من این کلاس رو میخوام بیام از در واقع این لاین CSS استفاده بکنم. تیلویند این لاین CSS. من دارم اینجا تو این پروژه از تیلویند استفاده میکنم. تیلویند به این صورت و اینجا میزنم next 4 اینجا وارد سایتش میشم. اگر نیاز داشتید به در واقع داکیومنتیشنش و خود تیلویند هم در واقع یک سایتی داره tailwindcss.com به این صورت که شما میتونید تمامی اطلاعاتی که مد نظرتون هست رو اینجا پیدا کنید. برای مثال کامپوننت ها رو اینجا میتونید پیدا کنید. مثلا آقا من میخوام ببینم پدینگ چجوریه توی تیلویند. اینجا سرچ میکنم پدینگ، توی سرچش پدینگ رو میاره. میگه میخوای پدینگ استفاده بکنی به این صورته. میگه آقا میخوام پدینگ مثلا تاپ 6 پیکسل. میگه اینجوریه. توی کلاس میزنیم PT منها 6. حالا میایم اینجا توی کلاسمون و میخوایم یک سری کلاس ها رو بدیم. بگم که من میخوام یک بک‌گراند سفید بهش بدم به این صورت و اینا رو پشت سر هم مینویسیم. میخوام یکم شادو داشته باشه، میخوام یکمی بوردرش راوندد باشه. راوندد در واقع میاد این لبه ها رو بوردر راوندد میاد اون لبه ها رو برای ما گرد میکنه. خب راوندد به این صورت اگر من سرچ بکنم میبینید این
اطراف اون در واقع دیو یا حالا فرم یا حالا باتن یا تمامی اون HTML element ها رو میاد گرد میکنه. خب rounded large استفاده کردم. اگر من اینجا سرچ بکنم rounded large میبینید که rounded top large داریم، rounded right large داریم. اگر راوندد خالی بذاریم میاد کلش رو برای ما. راوندد فول مثلا داریم، راوندد اینجا میتونیم در واقع انواع پارامترها رو بهش بدیم. خب من راوندد لارج استفاده میکنم، یه دونه پیکسل بهش میدم، فلکس هست، فلکس کال و گپ 3. به این صورت ما نمیخوایم در واقع خیلی عمیق بشیم توی CSS و HTML. در واقع این دوره مربوط به دوره ناکست و توقع میره که ما مقداری با CSS HTML آشنایی داشته باشیم که بتونیم این دوره رو ادامه بدیم. خب میام پایین. پس من فرم رو ایجاد کردم، یه دونه فرم باز و بسته و یه دونه هم کلاس بهش دادم. حالا میام درون این فرم چیکار میکنم؟ یه دیو ایجاد میکنم، کلاسش رو قرار میدم با فلکس گپ 2 به این صورت و آیتم ها رو میام چیکار میکنم؟ میگم که سنتر باشه به این صورت. این دیو رو هم میبندم. حالا درون این دیو من میام یه دونه بیس اینپوتی که ایجاد کرده بودم رو قرار میدم به این صورت. میام پایین و وی مدلش رو برابر قرار میدم با تایتل. یه دونه پلیس هولدر هم ایجاد میکنم، میگم what needs to be done، چه چیزی قراره که انجام بشه. خب میام پایین یه دونه کلاس بهش میدم، و بعد اینجا اینپوت رو میبندم. سلف کلوزینگ بیس اینپوت یه دونه مدل داره، پلیس هولدر داره و یه دونه هم کلاس داره. خب حالا میام اینجا و بیس اینپوت رو ایجاد کردم، میرم سراغ بیس باتن به این صورت که این بیس باتن تایپش سابمیته. اینجا میتونم بگم که اد و یه دونه کلاس هم میتونم بهش بدم. حالا اگر کلاس ها رو ما خوشمون نیومد میتونیم بعدا تغییر بدیم. فعلا ما این رو نمیبینیم. چرا؟ چون که ما این رو ایمپورت نکردیم. حالا ما میخوایم بیایم و این فرم رو توی صفحه ایندکسمون استفاده بکنیم. توی این صفحه که مدت ها هست تکمیل نشده و اسم میکنم این آموزش برخلاف بقیه آموزش ها جوری بود که ما اطلاعات رو هنوز ندیدیم. الان قسمت فکر کنم 7 یا 8 ولی ما هنوز اطلاعات رو ندیدیم و ممکنه برای کسی که داره این آموزش رو دنبال میکنه یک مقداری حوصله سربر باشه، ولی واقعا این فریمورک به همین صورت کار میکنه. یک مقدار باید صبور باشیم توی این آموزش. شاید که یک سری پیچیدگی هایی وجود داشته باشه ولی به مرور زمان این پیچیدگی ها حل میشه و در واقع اون قدرت این فریمورک رو ما میتونیم متوجه بشیم که به این پیچیدگی هاش میارزید. میرم توی پیجز ایندکس، میام اینجا.
خب بذارید این رو من کامنت بکنم. میام اینجا یه دونه دیو ایجاد میکنم، یه دونه کلاس بهش میدم. و اینجا من میام تو دو فرم رو صدا میزنم. خب تا اینجا درسته. اینجا added fetch to do's به این صورت و self closing به این صورت. ما آمدیم اون فرم رو صدا زدیم. حالا پیش خودتون سوال میپرسید که ما این تو دو فرم رو ایمپورت نکرده بودیم توی ایندکسمون، پس چجور تونستیم ازش استفاده کنیم؟ در نکست 3 و نکست 4 هم به همین صورت. دیگه ما نیازی نیست که بیایم مستقیما اون کامپوننت ها رو ایمپورت بکنیم و ازش استفاده کنیم. یعنی کاری که ما اینجا کردیم، اگه من این دوتا کامپوننت رو کامنت بکنم نیازی نیست که من اونها رو ایمپورت بکنم. میبینید و اینا رو کامنت کردم ولی اینها رو اومدم توی کامپوننت هم استفاده کردم. دیگه نیازی نیست که من اینها رو ایمپورت کنم. یعنی خیلی کدمون خانه‌تر از قبل میشه زمانی که من مستقیما دسترسی دارم به اون کامپوننت ها و نیاز نیست که اونها رو ایمپورت بکنم. حالا اگر این کامپوننت ها مثلا توی یه دونه فولدر بودن به اسم ادمین، خب اگر اینا توی پوشه ادمین بودن، من اینجا باید چیکار میکردم؟ این نوشتم ادمین بیس اینپوت. این اتوماتیک خودش میرفت توی این پوشه کامپوننت ها توی پوشه ادمین و بعد اون بیس باتن رو برای من ایمپورت میکرد مستقیما. ولی چون من کامپوننت ها رو دقیقاً مستقیم توی پوشه کامپوننت گذاشتم، دیگه نیاز نیست که در واقع پسوندی رو قرار بدم و نیازی هم نیست که اونا رو ایمپورت بکنم به این صورت. پس این هم یک نکته در مورد کامپوننت ها. قدم بعدی اینه که ما بیایم و اون ولیدیشن رو ایجاد بکنیم. بذاریم من یه دونه تست بزنم. خب اگر کلیک کنم میبینید میگه برای این مسیح تو دوز چیزی فعلا مچ نشده، هنوز کار نمیکنه. ما گفتیم زمانی که کلیک میکنیم تو برو اونجا title dot value به این صورت. خب حالا میایم درستش میکنیم، به کم کم میایم کامپوننت ما رو کامل میکنیم. من بیام فعلا این یوز ولیدیشن رو ایجاد بکنم توی کامپوزبل. من میام توی اپ یه پوشه جدید ایجاد میکنم به اسم کامپوزبل به این صورت و درونش یه دونه فایل جدید ایجاد میکنم به اسم use validation.ts. میام ایمپورت میکنم یه دونه ref از ویو رو به این صورت و بعدش اکسپورت میکنم یه دونه فانکشن به اسم use validation کلی براکت باز و بسته، یه دونه کانست ارور تعریف میکنم ref و اینجا record string به این صورت و بعد یه دونه فانکشن validate
تو دو تعریف میکنم به این صورت که به عنوان پارامتر ورودی تایتل رو میگیره از جنس استرینگ error.value. حالا اینجا میام شرط میذارم، میگم اگر تایتلم یا title.trim اینجا اون طولش کوچیکتر از 3 بود، خب تا بیا چیکار کن، بیا errors dot value dot title رو برابر قرار بده با این متن، تا بیا یک اروری رو نمایش بده و بعدش هم چیکار کن، بیا return کن false. به این صورت چیزی که من اینجا گفتم اگر در واقع ولید نبود تا بیا ریترن کن، تو ادامه نده. خب این رو هم من ایمپورت بکنم use validation از composables use validation. خب میام اینجا در غیر این صورت تا بیا ریترن کن true رو و بعدش هم ریترن بکن اینجا errors و validate true. خب چرا اون error داده cannot find name validate to do. خب اینجا validate to do درسته. آره این رو هم باید از حالت کامنت در بیاریم. خب اینجا errors فکر کنم هست. خب حالا ارور رو نمیبینیم، چرا؟ چون که ما تعریفش نکردیم. من میام بعد از این دیف قبل از اون دیف در واقع میگم اگر ارور وجود داشت errors dot titles به این صورت یه دونه کلاس هم براش در نظر میگیرم، میگم که رد باشه مارجین تاپش هم 2 باشه. تو بیا چه چیزی رو نمایش بده اینجا errors dot title. خب میبینید اینجا بهمون ارور داد، یعنی اگر من چند تا بزنم هر چیزی بزنم اینجا بهم ارور میده. خب باید این رو رفع کنیم و اینجا متنش هم قرمز نیست. خب ما اینجا اگر که یه دونه کاراکتر وارد اینپوت کنیم و بعد اد رو بزنیم بهمون ارور میده که منطقیه. اگر که من چندین تا کاراکتر رو هم بزنم بازم بهم ارور میده که این غیر منطقیه. خب برمیگردم توی بیس اینپوت و اینجا میام توی بیس اینپوت و اینجا اشتباهی که من کردم این بوده که زدم آپدیت مودال ولیو، در واقع این مدل ولیو هست به این صورت. اگر من یه دونه بزنم به من ارور میده، اگر من چندین تا بزنم میبینید که ارور من رفع شد و دیگه به من در واقع ارور نمیده. هدف این بود که ما توی ولیدیشن بگیم که حداقل تو دو باید بیشتر از 3 تا کاراکتر باشه. یعنی اگر من 2 تا بزنم، مثلا بزنم لرن میخوام بزنم، به من ارور میده، میگه آقا اون رو کامل بنویس. اوکی به این صورت. پس اینم مشکل ولیدیشنمون. زمانی هم که من
این که پلیس هولدرمون هم قرار گرفته. خب یه دونه مشکل دیگه هست، این که اینجا متنمون رو بهمون قرمز نمایش نمیده. این رو هم باید حل بکنیم. به این صورت توی ویدیوی بعدی کار رو ادامه میدیم.